مریم از یک نسبت عیسی عزیز، از سه نسبت حضرت زهرا عزیز. نور چشم رحمت للعالمین، آن امام اولین و آخرین، آن که جان در پیکر گیتی دمید، روزگار تازه آیین آفرین. بانوی آن تاجدار هلعطا، مرتضی مشکل گشا شیر خدا، پادشاه و کلبه‌ای ایوان او، یک حسام و یک زره سامان او. مادر آن مرکز پرگار عشق، مادر آن کاروان سالار عشق، آن یکی شمع شبستان حرم، حافظ جمعیت خیرالامم. تا نشیند آتش پیکار و کین، پشت پا زد بر سر تاج و نگین. واندگر مولای ابرار جهان، قوت بازوی احرار جهان. در نوای زندگی سوز از حسین، اهل حق حریت آموز از حسین. سیرت فرزندها از امهات، جوهر صدق و صفا از امهات. مزرع تسلیم را حاصل بتول، مادران را اسوه کامل بتول. بهر محتاجی دلش آنگونه سوخت، با یهودی چادر خود را فروخت. نوری و هم آتشی فرمان برش، گم رضایش در رضای شوهرش. آن ادب پرورده صبر و رضا، آسیا گردان و لب قرآن سرا. گریه های او ز بالین بی نیاز، گوهر افشاندی به دامان نماز. اشک او برچید جبریل از زمین، همچو شبنم ریخت بر عرش برین. رشته آیین حق زنجیر پاس، پاس فرمان جناب مصطفاست. ورنه گرد تربتش گردیدمی، سجده ها بر خاک او پاشیدمی. ورنه گرد تربتش گردیدمی، سجده ها بر خاک او پاشیدمی.